قبلی الان دوستان عزیز ملحق شدن و خیلی خوش آمدگویی میکنم دوستانی که تشریف نداشتن و تازه به جمعمون ملحق شدن. خیلی خوشحالم که در کنارتون هستم و امیدوارم با وبینار امروز بتونم یک استارت قوی رو هم برای شغل فعلیتون و هم شغل آیندهتون که انشالله در کنار مسیر شغل فعلیتون هست رو استارت بزنین و این وبینار مفید واقع بشه. خب ممنونم از همه دوستان که معرفی کردن در جمعمون هستن. خیلی خوشحالم. قبل از اینکه بحثمون رو که وقتی مشکل خودش راه حله و قطعا دیدین تایتل رو در جاهای مختلف شروع بکنیم، منم مختصری از خودم بگم کجا بودم، چی کار کردم و انشالله وبینارمون رو استارت بزنیم. خب به نام خدا، عرض ادب مجدد. من سروش زاره هستم. در ایران مهندسی صنایع خوندم و دانش آموخته مهندسی مدیریت، رشته گرایش دیجیتال بیزینس و نوآوری بازار از دانشگاه پلی‌تکنیک وینان. سال 2019 فارغ التحصیل شدم. قبلش در حیطه مارکتینگ کار می‌کردم. بعد از اون هم به خاطر علاقه قلبی خودم نسبت به دیجیتال مارکتینگ و استارتاپ ها کمپانی‌های مختلف در زمینه مارکتینگ و دیجیتال مارکتینگ فعالیت خودم رو شروع کردم و عرضم به خدمتتون که در کمپانی‌های بزرگ و کوچیکی کار کردم. روبرت شاوی آمریکا در بخش افتر سلز کار می‌کردم، محقق بودم در دانشگاه اصفهان در بخش استارتاپ ها و فناوری ها و مرکز رشد مسئول استارتاپ ها، پذیرششون، ارزیابی تیم ها بودم. در خارج از ایران استارتاپ برد فلاکس در پلتفرم ساختمانی دیجیتال مارکتر بودم. دکویز لندن در بحث ای آی و معماری باز هم اونجا مدیر دیجیتال مارکتینگ بودم. شاپیفای رو شاید خیلی دوستان نشناسن، از ای کامرس های بزرگ دنیاست. اونجا یک اپی داشتیم و بحث‌های دیجیتال مارکتینگ و توسعه‌اش رو در خدمت دوستان بودن و سایر فعالیت هام و در حال حاضر هم مدیر سوشال مدیای آژانس دیجیتال مارکتینگ جنیکس در استرالیا هستم و همچنین سرپرست دیجیتال مارکتینگ شرکت بهاران. خب مختصری از بنده بود که من چه کارهایی کردم و همچنین چه فعالیت‌ها و تجاربی داشتم. در طول فعالیت‌هایی که در اروپا داشتیم پروژه‌های مختلفی رو انجام دادیم. در شرکت زارا، در نورفیس، شرکت پوشاک بریک از کمپانی‌های سافت‌ور و هاردور مخابرات، دلیورو که یک نسخه مثل اسنپ فود خودمون هست و همچنین نسخه‌های بحث پروژه لورال پاریس که بحث‌های تجربه مشتری، تجربه کاربری مشتری و همچنین شناخت بهتر و نوآوری‌های بازار رو پروژه ها رو انجام میده و اساس اینها تجربه بنده و همچنین قصه‌ای که واقعا از کجا باید شروع کرد و باید چقدر مشتری رو شناخت، چقدر راه حلمون بر پایه مشتری خواهد بود و اینکه چطور میتونیم از دل این مشکلات واقعا راه حل‌ها و ایده های کسب و کار خودمون رو به اصطلاح شروع بکنیم. خب در این وبینار قرار هست که ما چیا یاد بگیریم؟ یک پیکچر یا یک تصویر واقعی، این که از کجا شروع میکنیم و به کجا ختمش میکنیم. این وبینار رو ملاحظه میفرمایید. ما قرار هست بگیم که چرا کارمند بودن کافی نیست، دلایلمون رو بگیم که در دنیای امروز چرا فقط کارمند بودن دیگه کافی نیست. همچنین خطاهای ذهنیمون برای تغییر ذهنیتمون، برای آینده، برای تصمیم گیری هایی که انجام میدیم، چه برای شغلمون، چه تصمیم گیری های هر تصمیم گیری که در زندگی عادیمون انجام میدیم، خطاهای ذهنی چیا هستن، چی کار میکنن و چه تاثیرات منفی و مخربی رو هم به اصطلاح روی ذهن ما، روی تصمیمات ما ایجاد میکنن و باعث میشن که خیلی جاها ما استاپ بشیم. بعد از اون قرار ببینیم که آیا باید کارمندی رو فقط به اصطلاح انتخاب بکنیم یا کارآفرینی، یعنی ما فقط کارمند باشیم یا فقط کارآفرین.
که قطعا خیر هست جواب. باید هر دو رو در ابتدای مسیر حتما داشته باشین که دلایلم رو جلوتر عرض خواهم کرد. و بعد از اون قراره که بپردازیم که ایده مهمتره یا پول، آیا همیشه پول، شانس اینها موفق‌تر هستن بودن و یا اینکه ایده ما چقدر تاثیرگذار هست تو این قصه. و بعد از این قصه قرار هست ببینیم که چطور میتونیم پیدا کنیم مشکلات روزمره رو، چطوری میتونیم بشناسیم و اصلا به چه مشکلی ما میگیم مشکلی که تبدیل میشه به ایده کسب و کار، به عنوان فرصت بهش نگاه بکنیم و در نهایت تکنیک های عملی شناسایی فرصت های کسب و کار رو خدمتتون عرض خواهم کرد. قبل از این که برم اسلاید بعدی، از دوستانم خواهش میکنم، اون دوستان عزیزی که تا انتهای وبینار در کنار ما میمونن، من یک هدیه‌ای رو خدمتشون خواهم داد و همه دوستانی که فقط تا آخر وبینار در کنار ما هستن، اون هدیه رو در اسلایدهای آخر بهشون خواهم داد و امیدوارم که تا آخر کنار هم بمونیم و استفاده بکنیم. خب چرا فقط کارمند بودن دیگه کافی نیست؟ دلایل ما چیه؟ اینها بر پایه اطلاعات جهانی هست که ما در سال 2024 طبق آمار بالاترین نرخ تورم رو در 40 سال اخیر در دنیا داشتیم، نه تنها ایران، و این هم به علتهای مختلف مثل جنگ، مثل علت پسا کرونا و مشکلات عدیده‌ای که در دنیا بود و البته ما هم در ایران که از این قصه مستثنا نبودیم. افزایش حقوق همیشه، چه در ایران که خب ما نرخمون خیلی بالاتر از این قصه است، 10-15% زیر نرخ تورم هست و معمولاً کارمندا از این که حقوقشون کفاف زندگی رو نمیده شاکی هستن. دور و برمون خیلی دیدیم و این قصه خیلی ملموس هست و طبق آمار هم 68% کارمندان این رو اذعان کردن. مورد بعدی که ورود به بحث من در اسلایدهای بعدی هم هست، بحث این هست که شغل‌های فعلی که ما به صورت سنتی داریم قرار هست خیلی جابجا بشن با ورود هوش مصنوعی. کمپانی مکینسی از کمپانی‌های بزرگ دنیا در مدیریت در آمریکا و در دنیا این رو تخمین زدن که تا سال 2030 ما به دلیل ورود هوش مصنوعی به تمام حوزه‌ها و به تمام صنعت‌ها ما تغییرات اساسی رو در مشاغل سنتی داریم، کما اینکه ما در سال گذشته خیلی ها از هوش مصنوعی های مثل چت جی پی تی استفاده می‌کردن، صداگذاری ها در فیلم و قابل ذکره که این نه تنها در این صنعت ها بلکه در صنایع مختلف هوش مصنوعی پیدا کرده و دنیای تکنولوژی خواهد. بنابراین فقط به همون روشی که بلد بودیم و به صورت سنتی یک کاری رو انجام میدادیم کافی نیست و نیاز هست که سوار بر موج هوش مصنوعی بشیم. توی هر کاری که هستیم بتونیم استفاده بکنیم از اون هوش مصنوعی مرتبط به صنعت خودمون. شاید خیلی از دوستان دیده باشن این تصویر رو که چند روز پیش مراسم تحلیف ترامپ بود و در صف اول مراسم دیگه خبری از نظامیان نبود و مدیران غول‌های تکنولوژی هم از اسپیس ایکس، ایلان ماسک، ساندی سوچورک و مدیر گوگل و همچنین جف بزوس دارنده آمازون، آقای زاکربرگ مالک فیسبوک هم در صف اول این تحلیف بودن و اینها نشونه ای که دولت‌های بزرگ روی هوش مصنوعی، روی تکنولوژی‌های هوش مصنوعی به شدت قرار کار بکنن و دنیای تکنولوژی است. بنابراین هر کاری که در حال حاضر انجام میدین باید نسبت به ابزارهایی که تو حوزه و صنعت خودتون هست کاملا آگاه بشین، یاد بگیرین و یادگیریش هم آنچنان سخت نیست، چرا که کلی منابع هست و کلی منابع رایگان هست. دبی چند روز اخیر اعلام کرد که دوره‌های رایگان پرامپت نویسی رو برای عموم مردم در دنیا به صورت آنلاین رایگان کرده. مردم میتونن ثبت نام بکنن.
پس بنابراین نتیجه‌ای که از اسلاید قبل میگیریم، کارمند بودن تنها بخشی از زندگی ماها خواهد بود و ما در کنار شغل فعلیمون ناچار به این هستیم که یک بیزینس شخصی خودمون رو هم بسازیم، چرا که آینده ما به اون بستگی داره و کارمند بودن کفاف زندگیمون رو نخواهد داد. خب خطاهای بزرگ ذهنی. ذهن بشر طی میلیون ها سالی که بقا داشته و رشد کرده بر پایه بقا زندگیش بوده و همیشه خطراتی که اصطلاح زندگی بشر رو تهدید می‌کردن به عنوان اولویت ها بوده. بشرهای اولیه به دنبال این بودن که خب حمله حیوانی نشه بهشون، جونشون در سلامت باشه، بنابراین همیشه ترس ها و نگرانی هایی برای این که بقاشون حفظ بشه باهاشون بوده و این خطاها هنوز که هنوزه در بشر امروزی هم هست، ولی کن در قرن 21 این خطاها باعث میشه که ما خیلی جاها اشتباه بکنیم، خیلی جاها تصمیماتمون اشتباه انجام بشه و اگر نشناسیم این خطاهای ذهنیمون رو، چه برای تصمیم گیری های فعلی زندگیمون، چه بحث شغل باشه، چه بحث تحصیل باشه، چه هر نوع مسئله دیگه‌ای که نیازمند تصمیم یادگیری هست، قطعاً تحت شو قرار میده این قصه ما رو. من قرار هست که خب البته تعدادشون اینها زیاد هست، ولی من قرار هست که 3 از مهمترین هاشون که در مسیر کارآفرینی ما رو به اصطلاح ممکنه دچار لغزش بکنن رو توضیح بدم و همچنین بگم که راهکارش چیه که از این خطاهای ذهنی جلوگیری بکنیم. خطای اول خطای ذهن تناقض‌یابه و به این صورت هست که معمولاً ذهن انسان به دنبال تناقضات هست، به دنبال نکات منفی، چه در افراد چه در موقعیت ها میگرده و به واسطه اون ممکنه کل قضیه رو زیر سوال ببره، چرا که خب ما طبق صحبتی که شد بر پایه بقا ذهن ما داره کار میکنه و نه بر چیز دیگه ای. ذهن تنبله، بسیار تنبله و به دنبال این هست که به هر نحوی، چه در بحث یادگیری چه در بحث تصمیم های مهم، به ما فشار بیاره که نکن، ولش کن، نیاز نداری، چرا که نیازمند این هست که بقای خودش رو حفظ بکنه، کمتر انرژی مصرف بکنه و این باعث میشه که ماها تمرکزمون بر تناقضات بیشتر از به اصطلاح یک پارچگی اطلاعات بشه و نبینیم خیلی چیزها رو. مثلا مثال روزمرهش مثل خرید آنلاین هست. خیلی همون تجربه کردیم، رفتیم دیجیکالا، داشتیم یه جنسی رو نگاه میکردیم، نظرات رو میخوندیم، حدود 70-80% مردم نوشته بودن بسیار عالیه، خیلی خوبه، برای من کار کرد. بعد ذهن میرسه به یک چند تا نظریه منفی، این جنس به درد نمیخوره، این جنس خوب نیست، من پسش دادم و این باعث میشه که ذهن بلا فاصله دنبال اون تناقضات باشه و ممکنه در خیلی از موارد شما رو منصرف بکنه از اون خرید. مورد بعدی که خب به اولی هم خیلی مرتبطه و نزدیک هست، خطای مثال نقص است. هممون تجربهش کردیم، هممون میدونیم که توی تجربه های بزرگ کوچیک بهش برخوردیم که مثلا شما 10 تا کار خوب رو انجام میدی و یه بار اشتباه میکنی و ذهنت بلا فاصله میگه دیدی نشد، دیدی نتونستی، دیدی لایق این نبودی، دیدی که تو نتونستی این کار رو به نحو احسن انجام بدی و فقط کافیه یک نقص تو یک سناریو ببینه و کل سناریو رو بریزه به هم. یعنی ممکنه که یه مسئله 70-80% مواقع درست باشه، یه اتفاق بیفته، تناقضاتی هم هست، استثناءاتی هم هست، ولی ذهن میگرده رو اون 20% تمرکز میکنه و بر اساس اون 20% شما رو از تصمیمی که میخواین بگیرین، از کاری که میخواین انجام بدین باز داره. یا من مثال چند نفر آدم موفق رو دور و برت میبینی، یک کسب و کاری شروع کردن، شده، تونستن،
فقط کافی یکی دو تا رو ببینی، دور بریاد، دیدی فلانیش کرد نشد، دیدی که شکست خوردن، دیدی اینا فقط قصه است، اینجا ایرانه فلان. و این مثال‌های نقص باعث میشه که ذهن شما همیشه تعلل بکنه. دلیل عرض کردن این موارد اینه که اگر نشناسیم اینها رو، هر مسیری که بخوایم انتخاب بکنیم اینا با ما همراهن و ما رو نگه میدارن که نکن، نمیشه و ممکنه که اون راه رو اصلا نریم و امتحان نکنیم. مورد بعدی که آخرین مورد هم از خطاهای ذهنمون هست، مورد خطای آخرین اطلاعاته. چرا که این خطای آخرین اطلاعات در ذهن انسان به شدت تأثیر گذاره، به این علت که چون آخرین اطلاعاتی که انسان میرسه بهش و پیداش میکنه برای اون کاری که میخواد انجام بده به شدت تأثیر میذاره روی انسان. یه مثال عرض کنم خدمتتون. فرض کنین شما یه بودجه‌ای دارین و میخوان یه ماشینی بخرین، یه ماشین چینی بخرین. خب بودجهتون دقیقاً مشخصه که برای این ماشین میتونین شما هزینه بکنین و ماشین رو بخرین. این ماشین چینیه، از دوست میپرسین، از آشنا میپرسین، از مکانیک میپرسین، میگه که اوکیه با بودجت این اوکی هست، اینو بخر، این خوب در اومده، این ماشین خوبیه، اوکی شما میتونی. میری از دوستت میپرسی، از آشنا میپرسی، سوارش میشی، امتحان میکنی و مصمم میشی که اون ماشین رو بخری. فرض اون روز که میخوای بری ماشین رو بخری، وارد نمایندگی میشی، همون لحظه یهو یک نفر شاکی از اون در میاد بیرون، در نمایندگی. آره اینا چیان؟ این چینیا آشغال فروشن، اینا نمیدونم 3 ماه نمیتونن یه سفر به هم بدن، من ماشینم 3 ماه کار نکرده. همون لحظه ذهن به خاطر اینکه اون آخرین اطلاعات رو داره میگیره به شدت تحت تاثیر قرار میگیره و شما میگه آقا چی شده، مثلا داستان اینطوریه. و به جای اینکه شما برین داخل مغازه نمایندگی و ماشینتون رو تهیه بکنین، خیلی محتمل تره که برگردین. چرا که اون آخرین اطلاعاتی که به شما رسیده اطلاعات منفی بوده، با توجه که بابا این همه شما پرسجو کردین، از مکانیک پرسیدین، از دوست پرسیدین، همه گفتن اوکیه، همه اونها رو نمیبینه و اون آخرین اطلاعات باعث میشه که این تصمیم گیری انجام نشه و شما ماشین رو نخرین و برگردین. و این اتفاق بارها توی زندگیمون میفته، چه در زندگی روزمره‌مون چه در تصمیم‌های بزرگی که میگیریم. اما راهکارش چیه؟ قبل از اون که من راهکار رو بگم، آیا فکتی هم هست که اینها رو تایید بکنه؟ بله. مطالعه دانشگاه هاروارد سال 2023 روی یک سری افراد نشون داد که مغز انسان به دلیل اینکه همون دلایل قبلی برای بقا داره تلاش میکنه، 9 برابر بیشتر روی خطاها تمرکز میکنه، روی خطرات تمرکز میکنه تا روی فرصت ها. این مکانیزم قبلا بوده اما الان کاربردی نداره. باید بشناسیمش که ذهن و مغز ما خطرات رو بیشتر میبینه تا فرصت هایی که ممکنه یه فرصت خوبی باشه، ممکنه چیزهای مثبتی در انتظار شما باشه، ولی تمرکزش میره رو خطاها، اشتباهات، نکنه اتفاق بیفته و اینها. البته در مواردی بسیار زیاد اتفاق میفته که ما سایت های منفی رو هم باید در نظر بگیریم، ولی کن عملکرد مغز رو هم بدونیم کمک میکنه که ما تصمیماتی که میگیریم منطقی تر، با منطق و با فکت پشتش باشه که این کار رو انجام بدیم. یه تحقیقی هم MIT روی تصمیم گیری آدم ها انجام داده و دیده که 94% تصمیمات انسان ها بر پایه احساسشونه، نه منطق. یعنی ماها معمولا در خرید این اتفاق برامون میفته که اول احساسی تصمیم میگیریم و بعد منطقی توجیهش میکنیم. اما این قصه در کارآفرینان دقیقاً برعکسه. یعنی جنبه های مختلف یک بیزینس رو به صورت منطقی میبینن و بعد تصمیم گیری میکنن که اون بیزینس رو بر پایه احساساتشون رو هم درگیر کنن و اون بیزینس رو بزنن. چرا که من در استارتاپ های زیادی این قصه رو دیدم که چند نفر دور هم جمع شدن، احساسشون گفته که این ایده جواب میده، شروع میکنن و متاسفانه چون دلایل کافی، چون منطق کافی، چون فکت ها، آمارها و
دقتی رو اینها نبوده منجر به شکستشون میشه. بنابراین با چشم باز رفتن خیلی خیلی کمکتون میکنه که موفقتر، شانس و احتمال اینکه موفقیتتون رو افزایش بدین بیشتر بشه. مطالعه آخرم مطالعه دانشگاه استنفورد است که فقط گفته که اصلاح این الگوهای فکری که منفی هستن و ما رو دچار لغزش میکنن 34 برابر موفقیت ما رو بیشتر میکنن و تغییر این الگوهای ذهنی در افراد مقایسه شده و نزدیک 23 برابر درآمدشون بیشتر شده. دوستان در مورد اصطلاح روانشناسی زرد و اینها صحبت نمی‌کنم. نتون پرورش بدین موفقیت شما رو، شانسش رو بیشتر میکنه که البته اینها همش باید با منطق باشه. بسیار عالی. خب حالا این خطا رو شناختیم، چجوری چیکار کنیم که اینها در تصمیم گیری های ما نقش اساسی نداشته باشن، ما رو دچار لغزش نکنن. من از سمت چپ شروع میکنم. تقویت. شما اگر یه قصه رو میدونین، قبولش هم دارین، چه در بحث یادگیری چه در هر بحث دیگه‌ای هست، تقویتش بکنین. مثلا میدونین ورزش خوبه، قبولش هم دارین، تقویتش بکنین. میدونین کسب دانش، میدونین تقویت دانش شما تو هر حوزه‌ای هستین مهمه، قبولش هم دارین، تقویتش بکنین. تقویت مهارت‌های ما باعث میشن که ماها عقب نیفتیم از آدم‌های دیگه، از مهارت‌هایی که ممکنه هر روز دچار تغییر بشه. سمت راست، تلاش اجرایی. اگر یه چیزی رو نمیدونستین ولی حالا که فهمیدین، قبولش دارین، باید شروع کنین که تلاش کنین واسه که اون رو اجراش بکنین. بر فرض مثال عرض میکنم، مثلا یه کسی تا امروز نمیدونسته کمبود آب در بدن انسان باعث سردرد میشه، دچار خستگی میشه. الان فهمیده این قصه رو، پس باید شروع کنه که خب اوکی، من در طول روز یه مقدار آب نیاز دارم، نباید بدنم خشک بشه. نمیدونستم تا الان، پس قبولش هم دارم که این نکته مثبتیه. میریم سراغ مورد بعدی که بحث تجربه هست. تو مورد آخر یکم با تومنی‌تر در موردش صحبت میکنم. بحث اینه که شما یه چیزی رو میدونین ولی قبولش ندارین. خیلی موقع برای خیلی هم اتفاق افتاده نسبت به یه چیزی احساس خوبی نداشتیم و هیچ وقت هم تجربهش نکردیم. راهکار اینه که یه بار تجربهش بکنیم. اگر چیزی که مثلا خیلی ها میگن اوکی یه خوبه تجربهش کن، مثلا فرض کنید از یه غذای خوشتون نمیاد، یک بار تجربهش کن. ممکنه یه بار تجربه به این انقدرم که فکر میکردم بد نبود. یعنی اون تجربه ممکنه اگر در جاهای مختلف یک بار تجربهش بکنین، البته من در مورد چیزهای مثبت عرض میکنم، ببینید که فکرتون اشتباه بوده دیگه، تا الان داشته هی ذهنت اشتباه بهت میگفته نه این خوب نیست، بده، اصلا این اون چیزی نیست که بخواین. اینها ممکنه تجربه‌ای که میکنین تجربه مثبتی باشه. بنابراین باید ذهن رو به این قصه که من یک بار تجربهش بکنم، اگر بد بود اوکی ادامه نمیدم. ولی مورد آخر، موردیه که خیلی به نظر من مهم هست، اینه که یه چیزی رو نمیدونیم و همزمان قبولش هم نداریم. این خیلی به نظر من مهلک است و سم هست. چرا که خیلی آسیب‌های جدی ما در جامعه الان از این قصه است که ما هم نمیدونیم هم قبول نداریم. مثلا یه طرف که میدونه، مثلا بهش میگه بابا مثلا سیگار کشیدن آسیب میزنه به سلامتیت، میگه نه بابا، حالا من با بزرگ داشتم 100 سال کشیده چیشم نشده. یعنی نه میدونه که چقدر ضرر به بدنش داره میزنه، نه از اون برم قبول میکنه که این اتفاق بدیه. و اینجا جاییه که واقعا هر کدوممون، از خودم میگم، اگر که تو این قصه گیر کردیم در تصمیم هامون در جایی از زندگیمون، به این قصه یه بار بشینیم فکر کنیم، یه بار بشینیم بگیم که بابا شاید فلانی درست میگه، شاید مثلا من تو این بیزینس وارد بشم برام مثبته، شاید مثلا این کارو شروع بکنم مثبته. چرا همش منفیشو میبینم؟ چرا همش میگم نه؟ چرا اصرار میکنم که این قصه نیست، نمیشه؟ و کما اینکه خیلی از آدم‌هایی که الان در بیزینس هاشون عقب موندن ناشی از همین قصه است که یه چیزی رو نمیدونستن
و قبولش هم نداشتن. چند سال پیش اگر در مورد هوش مصنوعی صحبت می‌کردیم گفتیم من که نمیدونم چیه، ولش کن، ما همینطوری یه کسب و کاری داریم پیش میبریم، مشتری خودمون رو داریم و فکرم نمی‌کردی. ولی یه جایی رسید که دیدیم الان دوستان من در تیم من مثلا گرافیست هستن، بسیار بهشون میگم، خواهش میکنم ازشون رفقا AI جدی بگیرین، خیلی زود ممکنه شما رو حذف بکنه و مثلا شما برای یک طراحی دیزاین نمیتونین دیگه بیش از حد وقت بگذارین و وقتتون رو هدر بدین. AI میاد کنارتون و این کار رو بسیار ساده تر، بسیار سریعتر و با کیفیت بهتر ارائه میده. بنابراین یادش بگی، یه ذره فکر کن که ممکنه این قصه واسه خودت باشه. خب برگردیم به موضوع اصلیمون، تایتل وبینارمون که وقتی مشکل خودش راه حله. من از رفقا شنیدم، چند تایی دوستانی که در ارتباط بودیم، که تایتل یه مقدار مبهم هست و نفهمیدیم موضوع چیه و چی هست این وقتی مشکل خودش راه حله، یعنی چی هستن و چجوری میشه که یه مشکل خودش میتونه راه حل خودش هم باشه. دوستان داستان اوبر که نسخه به اصطلاح ایرانیزه شده خودمون بحث اسنپ هست رو به این صورت بوده که سال 2008 مؤسسان اوبر، تاکسی اینترنتی، تو پاریس بودن، از یک کنفرانسی برمیگشتن. خب مثل قدیمای خودمون که وای میستادیم سر خیابون تاکسی میگرفتیم، دنبال تاکسی بودن، ولی کن تو اون شب سرد که داشت برف هم میبارید نتونستن به اصطلاح تاکسی رو پیدا بکنن و با سختی برگشتن هتل. همون موقع به این فکر افتادن که خب بابا این مشکله که برای ما اتفاق افتاد ممکنه مشکل هزاران نفر دیگه هم هست، همیشه اتفاق میفته، یعنی تکرار میشه این مسئله، راه حلش رو پیدا کنیم. همونجا این سوال پیشش اومد که چرا ما نتونیم از تاکسی از طریق موبایل هامون تاکسی بگیریم؟ چرا نشه از موبایل با اینترنت که هست موبایل تاکسیمون رو بگیریم؟ همونجا این ایده استارت خورد و شروع کردن با تیم کوچیکشون دیولپ کردن این به اصطلاح راه حل و الان اوبر از یکی از بزرگترین کمپانی های دنیا در سراسر دنیا در بحث تاکسی های اینترنتی هستش. بنابراین وقتی میگیم مشکل خودش راه حله، یعنی خودش یه سیگنال مثبتی رو به شما ارائه میده که من دارم هی تکرار میشم، راه حل خوبی هم برام پیدا نشده. از این قصه میتونین راه حل های مختلفی برای اون مشکلی که هی تکرار میشه اعصابتون رو خورد میکنه و ممکنه براش یه راه حل فعلی هم داشته باشین که رد بکنه، اون ممکنه خودش ایده و فرصت کسب و کار شما برای راه اندازی باشه. داستان این دو عزیز، آقای سم تراس، آقای کوفر که مؤسس تریپ ادوایزر هستن، باز برمیگرده وقتی مشکل خودش راه حله. ایشون با خانمشون تو آمریکا به شهری سفر میکردن و چون با اون شهر آشنا نبودن به اصطلاح دنبال هتل خوب میگشتن، دنبال رستوران خوب میگشتن. خانمش به شدت بهش غر میزد که کجا من آوردی، ما نمیدونیم کجا بریم چی بخوریم. و همونجا این ایده ایشون که یکی از مؤسسان اصلی تریپ ادوایزر، وبسایت به اصطلاح نظرسنجی است در مورد هتل ها، رستوران ها، مکان های گردشگری و دوستانی که در خارج اگه سفر کرده باشن قطعا با این قصه خیلی روبرو شدن، رفتن راجع به اون هتل خوندن، چند ستاره گرفته، ریویو ها رو خوندن، چه نظراتی دادن، چیاش بد بوده، عکساشو دیدن، چه برای هتل، چه برای مکان‌های گردشی، چه هر شهری جای دیدنیش رو در موردش نظرسنجی می‌کردن. و بنابراین این ایده از اینجا شکل گرفت که یک مشکلی که ما هنوز هم در ایران تجربهش می‌کنیم و اگر به این شهر جدیدی بریم یا حتی تو تهران یه ذره منطقه‌مون این ور اون ور بشه، نمیدونیم دیگه واقعا کدوم رستوران رو بریم، کجا بریم که غذای خوبی داشته باشه. ریویوهای اسنپ فود هم که ملاک واسه این نیست که شما اگه بخواید یه جایی رو حضوراً بریم مثلا رستورانش رو به اصطلاح امتحان بکنین، اعتماد بکنین و برین. بنابراین این ایده از اینجا شکل گرفت. تریپ ادوایزر
ایجاد شد و الان کمپانیشون حدود 2.14 میلیارد دلار به اصطلاح ارزش داره و همین باعث شد که یه مشکل کوچیکی که خیلی ها باش سرکله میزدن و الان ما هنوز میریم شهر جدید میگیم آقا کجا بریم غذا بخوریم از کسبه از این ور اون ور، ایشون به عنوان این مشکل به عنوان راه حلی پیدا کنه برای این مشکل که بارها و بارها همه آدما باش دست و پنجه نرم میکنن. سمت چپم داستان آقای آرش فردوسی عزیز و نازنین و آقای هوستان، دوتا دانشجو بودن. قدیما که میگم چندین سال پیش هممون از فلش استفاده میکردیم، همیشه اطلاعاتمون رو میریختیم رو فلش و خیلی موقع جا میموند، خیلی موقع گم میشد فلشمون، خیلی دوستش هم داشتیم و اطلاعاتمون از دست میرفت. این دوتا عزیزم دانشجو که بودن، تکلیفاشون که میخواستن ببرن دانشگاه همیشه یادشون بود که این فلش رو با خودشون ببرن و همین نقطه شروعی بود که این دو عزیز شروع کرد به این که خب ما چرا یه جایی نباشه که اطلاعاتمون رو بهش بریزیم داخلش که اگه جای دیگه رفتیم فلش نبود، فلش نخورد و هنوز هم اتفاق ما برامون بعد سمینارها در خیلی جا اتفاق میفته، اگر نخون چجوری من به اطلاعاتم دست پیدا بکنم که فضای ابری به نام دراپ باکس رو ایجاد کردن و الان با ارزش 10 میلیارد دلار ارزش داره این کمپانی و با یک ایده‌ای که خیلی شاید ساده از روش میگذشتن شروع کردن و به این کمپانی رسیدن. یه آرش بابایی هممون تجربه خرید داشتیم، میرفتیم راستای بازار، میخواستیم کفش بخریم، میخواستیم موبایل بخریم، میخواستیم خیلی چیزها رو بخریم، میرفتیم راستای موبایل فروشا میگشتیم ببینیم که اون محصولمون، اون موبایلی که ما میخوام یا هر محصول دیگه کی ارزونتر میده. همیشه دغدغه‌مون این بود که سرمون کلاه نره. آخرام یه خریدی میکردیم که معمولا سرمون کلاه میرفت، یعنی با این حسه میومدیم از مغازه ببینیم که نکنه سرمون کلاه بودش. بنابراین این ایده، این مشکل، این که همیشه ما قیمت کف بازار رو نداریم، شد ایده‌ای که آقای بابایی شروع کنه روش کار کردن و الان تورو از پلتفرم خیلی خوبی که همه هرچی میخوایم میبینیم، میخوایم بخریم، اول میریم دیجیکالا نظرها رو میخونیم، بعد میریم کف بازار تو تورو میخریم. خانم دانشور از کارآفرین‌های موفق ایرانی که ایشون هم دغدغه این داشتن که معمولا جای مختلف ما همیشه دنبال تخفیف هستیم و این مشکل برای خیلی آدم ها هست که دنبال همیشه تخفیف هستن، چقدر درصد تکس سایز خورده، نمیدونم فلان جا کجا تخفیف گذاشته و این ایده شکل گرفت که خب چرا سایتی نباشه که همون کسب و کار رو هم رشد پیدا بکنن و هم آدمایی که میخوان از این سمت بتونن از تخفیف‌های رستوران، از تخفیف‌های مکان‌های تفریحی، استخر، هتل و غیره بهره مند بشن. بنابراین این ایده شکل گرفت و ایشون از کارآفرین‌های موفق ایرانی است که الان در حال حاضر هم تخفیفان در تهران و سایر شهرها هم کار میکنه. و اما داستان دیجیکالا به عنوان داستان آخرمون از نمونه‌های موفق ایرانی، برادران محمدی که احتمالا خیلی داستانشون رو میشناسن میدونن، در سال 2006 دنبال این بودن که یک به اصطلاح دوربین دیجیتال بخرن، کلی سایت ها رو بالا پایین کردن، تو سایت های فارسی نتونستن به اصطلاح نظرسنجی پیدا کنن، اون مدلی که میخواستن رو ببینن پیدا بکنن و بخرن، مجبور شدن سایت های خارجی رو بگردن، مدلی که میخواستن رو پیدا بکنن و برن مثلا تو بازار تهران، مثلا بازاری که بازار عکاسی یا نمیدونم اسمش چی بود، اونجا دوربینی که میخواستن رو تهیه بکنن. البته تجربه منفی هم داشتن که لنزی که بهشون داده بودن لنز دست دوم بود و این دوستا متوجه نشدن. بنابراین ایده شروع به این ایده از این مشکل که چرا جایی نباشه که ما بتونیم نظرسنجی‌های مردم رو بخونیم و بعد تصمیم گیری بکنیم شکل گرفت. دیجیکالا از اونجا شکل گرفت، با یه تیم 7 نفره شروع کردن. قدیما هممون استفاده می‌کردیم از دیجیکالا، میرفتیم اگر موبایلی می‌خواستیم بخریم، اگر تجهیزات الکترونیکی مثل دوربین عکاسی می‌خواستیم تهیه کنیم، میرفتیم دیجیکالا میخوندیم و بعد میرفتیم تو بازار تهیه میکردیم که بعدها خودش شد ای کامرس و به عنوان فروشنده و واسط هم فعالیت کرد. و اما سوال اصلی، سوال این که
کارمندی یا کارآفرینی کدومش دقیقاً چطوری باید این کار رو انجام بدیم؟ دقیقاً چجوریه؟ فقط با کارمند بود؟ آیا میشه فقط کارمند بود که قطعاً خیره با دلایلی که عرض کردم خدمتتون؟ و آیا میشه یه هویی زد به دل کارآفرینی و وارد کارآفرینی شد بدون اینکه پشتوانه مالی باشه، بدون اینکه قصه‌ای باشه؟ اینها قطعاً خیر. و در دنیای الان به خاطر مشکلاتی که هست، اگر فقط کارآفرینی رو در وهله اول، در ابتدای مسیر انتخاب بکنید، به علت اینکه باز برمیگردیم به ذهن انسان و ذهن انسان نیاز داره که بقای خودش رو حفظ بکنه، کلی فشارهای روانی رو شما میاد که من چجوری حقوق کارمندامو بدم، من اول راهمه، من چجوری سرمایه‌مو با این سرمایه اندک چجوری مثلا این کارمو رو به اصطلاح شروع کنم، رشد بدم و چجوری پیش ببرم. بنابراین چون اون فکر بقای و اون ذهن انسان دنبال اون قصه هست، بنابراین تمرکز شما هر چقدرم خوب نصف میشه. قطعا نمیتونین روی ایده‌تون به اون نحوی که واقعا باید روش کار بکنین، چون همیشه نگران این هستی که آخر برد چی میشه، مثلا روزیم چی میشه، من چجوری مثلا با این پول اندک این کار رو انجام بدم. و بنابراین در ابتدای مسیر باید هر دوتاش باشه. آیا دلیل دارم؟ بله. 68% کارآفرین‌های موفق تو دنیا کسب و کارشون رو در کنار شغل اصلیشون شروع کردن. یعنی حدود از هر 10 نفر 7 نفر این کارو کردن. یعنی 73% کارآفرین‌های موفق آمریکایی کسب و کارشون رو قبل از ترک شغل اصلیشون شروع کردن. منابع هم گذاشتیم که دوستی که نیاز داره مطالعه کنه این قصه رو بخونه. و همچنین 40% افراد شاغل در آمریکا یک کسب و کار جانبی رو دارن. اون بحث اینکه کارمند بودن واقعا کافی نیست، این منبع زپیه که از بزرگترین سایت های سافر برای CRM هست. دوستان، خیلی از دوستان بشناسنش. اینو نشون داده که کسب و کار جانبی دارن، چرا که اونجا هم به اصطلاح کارهای کارمندی محض جوابگو نیستش. و بنابراین باز طبق تحقیقاتی که یونیورسیتی آف ویسکونسین انجام داده، نشون داده که افرادی که کسب و کارشون رو در کنار شغل اصلیشون شروع میکنن 33% شانس موفقیت بیشتری دارن. علتش هم پارامترهای مختلفه، ولی اون بحث تأمین مالی که ذهن انسان رو همیشه درگیرش میکنن رو تا حدودی کم میکنه. چرا؟ چون از بابت این که شما کارمند هستی، به قول قدیمیای خودمون یا باریکی داری تا سر برج میرسی، خیالت از اون قصه راحته در اول مسیر. بنابراین تمرکز تو تا حد زیادی میتونی روی شغلی که میخوای بسازی بذاری. و بنابراین بازدهی هم که قرار داشته باشه، قطعا از اون بازدهی که شما شغلتون رو ترک بکنید و بیاین توی کارآفرینی محض، قطعا خیلی شانس موفقیتتون رو افزایش میده و اون کار واقعا مهلکه و آسیب‌های روانی و همچنین واقعا مالی رو به آدم‌ها میزنه. چند تا نمونه موفق که باز دوباره فکتمو که آوردم، آقای فیل نایت بنیانگذار نایکی حسابدار بود. در حالی که حسابدار بود نایکی رو شروع کرد، نیامد بیرون بعد نایکی رو شروع کنه. بنابراین شغل اصلیشو داشت، نایکی رو شروع کرد، به یک وهله رسید که اوکی داره رشد میکنه. اونجایی که مطمئن شد یه آستانه است، اونجا شغل اصلی تو میذاری کنار، میای تو اون شغل کارمندی تو میذاری کنار و میای اونجایی که واقعا کسب و کار خودت هست. استیو ووزنیاک هم بنیانگذار استیو جابز هنگام کار در HP اپل رو راه اندازی کرد. و باز هم این هم نشون میده که آدم‌های بزرگ هم با توجه به اینکه کارمند بودن و یک حرفه‌ای رو داشتن انجام میدادن، شغل اصلیشون رو ترک نکردن. اول اومدن در کنار شغل اصلیشون، شغلی که میخواستن، بیزینس کسب و کار خودشون رو استارت زدن و بعد از اینکه یک سری سیگنال ها، یک سری اتفاقات مثبت اون داشته، شیفت میکنن از اونجا و میان روی کسب و کار خودشون.
حالا من حیث المجموع آیا واقعا کار میکنه؟ آیا تو ایران این حرفا هست؟ آیا واقعا میشه مشکلات روزمره رو به فرصت‌های پولساز تبدیل کنیم؟ یا اینکه نه، این حرفا که من میزنم اینا اینطور نیست. تو ایران شانس میخواد، پول میخواد، اینا خیلی این اتفاق نیست که واقعا بگیم که نه، چون ایده اگر خوب باشه اون مشکل رو واقعا رفع کنه، هر چقدر خوب باشه کسی از من نمیخره و کسی قرار نیست کار بکنه. من پول نیاز دارم که بتونم تبلیغات بکنم، بتونم رشد بدم اون کسب بکنم. بله نیاز هست، اما همه چیز نیست. چرا مهمتره؟ 90% استارتاپ های موفق دنیا با کمتر $5,000 شروع کردن. $5,000 تو خارج چیزی حدود 2 ماه کار کردنه برای شروع یک استارتاپ. اما 100% اونها، یعنی همهشون با یه ایده درست شروع کردن. یعنی ایده‌ای که مشکل بوده، ایده مشکلی که تکرار می‌شده برای همه، برای خیلی از آدم‌ها، ولی راه حلی واسش نداشتن. دیجیکالا مثلا بررسی فنی محصولات دیجیتال که خیلی نبود واقعا در ایران، ما خیلی سخت مثلا این محصول می‌خریدیم رو واقعا درست روش کار کردن و الان دیجیکالا شده به واسطه اینکه مشکل رو درست فهمیده، مشکل رو درست ارزیابی کرده و سوار بر مشکلات تونسته اون بیزینس موفق. یا مثلا تپسی یا اسنپ، نسخه‌ای که در ایران نبودن. درسته نسخه‌های کپی هستن، ما نمیگیم کپی نیستن، ولی مشکل رو واقعا حل میکن. ما هممون دغدغه داشتیم که چجوری تاکسی بگیریم. همیشه میرفتیم تا سر خیابون، 3 نفر تو ماشین بودن، نمیخواستی بشینی، راحت نبود، هر دفعه کرایه میگرفتن و این معضله که هر روز تکرار میشد و همه آدم‌ها نیاز داشتن که همیشه نیاز دارن که همیشه جابجایی رو داشته باشن، حمل و نقل واجبه، اتفاق میافتاد دیگه. بنابراین مشکل رو حل کردن و مردم بابت این مشکل حاضرن پول پرداخت بکنن. یه نکته که خیلی مهمه، علت این که واقعا کارآفرینی در کنار کارمندی نسخه خیلی بهتری از اینی که فقط کارآفرینی رو در هر سنی یهویی شروع بکنی، این اکسپریانسیه که شما به دست میارید. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما در کنار کارمندیتون به اصطلاح تجاربی به دست میارین که اون تجربه ها معمولا چیزایی که شما میبینی مثلا توی فلان بیزینس این چیز کمه، این چیز مشکله، این اتفاق کسی نرفته دنبالش که حلش بکنه. در هر صنعتی و اون به واسطه اینکه شما تجربه چندین ساله چه کم چه زیاد تو اون صنعت، تو اون حوزه داشتین، باگ یا اون پرابلم رو خیلی راحت تر شناختین تا کسی که خارج از اون صنعته. البته که این همیشه در این نیست که خب اوکی من فقط باید تو اون صنعت باشم یا تو اون کار باشم که بفهمم مشکل چیه. نه، قطعا میشه، راه حل داره، تکنیک داره که مشکلات دیگه غیر از صنعت خودت که کار میکنی رو به اصطلاح بفهمی، یاد بگیری و اجراش بکنی. و 70% استارتاپ های موفق ایده اولیشون شکست خورده. این خیلی مهمه. پس من چون تجربه دارم رفتم تو فلان کار حتما موفق میشم؟ نه، قطعا اینجور نیست. شما ممکنه مشکلی رو فکر کنی مشکله، ولی تا تست نشه، چون اون پرابلم واقعا در مارکت تست نشه، قرار نیست که بگیم که 100% موفقه. ایده اینستاگرام که همه امروز داریم ازش استفاده میکنیم، از استارتاپ بربن تشکیل اومد که بربن یه پلتفرمی که شبیه اینستاگرام قبلی ما فعلیمون هست بود و بر پایه بازی، تعامل، جغرافیا بود که خیلی پلتفرم سختی بود برای یوزرها، شکست خورد اون موقع. و بعد از اون بود که از دل این شکست اینستاگرام متولد شد و الان از شبکه‌های اجتماعی که هممون روزانه داریم استفاده می‌کنیم. یا ایده توییتر، شرکت اودئو برای کارمندای داخلیش این کار رو انجام داد که یه پلتفرم باشه که ارتباطات داشته باشن و اودئو اومد تو بازار، شکست خورد و از دل اودئو اون توییتر یا ایکس فعلی شکل گرفت و الان یک پلتفرم موفق تو حوزه خودش است. بنابراین قرار نیست که هر چیزی که تجربه داریم بگیم 100%، باید بیاد تو مارکت تست بشه. ممکن هست شکست بخوریم، ولی شکسته درس هایی رو بهت میده که توی استپ بعدی خیلی راحت‌تر بتونی ایده کسب و کارت رو، شانس موفقیتش رو ببری بالا. عذر میخوام.
خب چطوری بفهمیم که اصلا یه مشکل نشونه مشکل واقعی چیه؟ اصلا چی به عنوان مشکل؟ هر مشکلی ما دیدیم میشه این میشه مثلا ایده استارتاپ، آیا این میشه ایده که ما میتونیم روش کار بکنیم و تبدیلش بکنیم بیزینس؟ قطعا خیر، قطعا خیر. نشونه هاش چیه؟ مردم برای اون مشکلی که دارن راه حل های موقت ساختن. من مثالایی که عرض میکنم چون ایده ها مختلف هست، مثالهای عمومیه. مثالهای عمومی برای اینه که درک پیدا بکنیم از اون قصه و بعد بیاریمش بگیم خب مثلا تو کار من چجوریه. مثلا قدیما ما میرفتیم سر خیابون تاکسی رو میگرفتیم، یعنی راه حل داشتیم، این قرار نبود که جابجا نشیم. میرفتیم برای اون مشکلمون که مشکل جابجایی بود، میرفتیم سر خیابون، راه حلمون بود که یک به اصطلاح تاکسی رو بگیریم. مشکل مکررن تکرار میشه، یعنی همیشه هست، ما همیشه نیاز به غذا داریم، پس اسنپ فود همیشه تکرار میشه. این تکرار خیلی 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 مهمه. از مهمترین علتهای شکل‌گیری بیزینس تکرار شوندگی اون هست. چرا که تو این تکرار شوندگی جریان درآمدی داریم و این جریان درآمدی هی تکرار میشه برای آدم‌های مختلف و شما از اون مشکلی که هی تکرار میشه کسب درآمد میکنید. راه حل‌های موجود هم رضایت بخش نیستن. خب خیلی واضحه که اون اتفاق معمولا هی تکرار میشه، ولی خب مجبورن یه راه حل موقت ساختن و این قصه رو حلش میکنن، ولی قصه نیست که راضی باشه از اون قصه. و مورد آخر اینه که مردم بابت اون مشکل حاضرن پول به شما بدن. فرض کنین من دیدم خیلی دوستانی که میخواستن مهاجرت بکنن حاضر بودن پول پرداخت بکنن که زبانشون رو مثلا یه جوری سریع بتونن مثلا نمره آیلتسشون رو بگیرن و اینو من بسیار دیدم. چرا؟ چون مشکل همیشه تکرار میشه. این مشکل زبان خوندن همیشه هست و مکرر تکرار میشه. شما باید کلی کورس بگذرونید، سالیان سال وقت بذارید، بعد از تایم کاریشون خستن، بنابراین حاضرن مثلا بابت یک استاد خصوصی این که بتونه واقعا هک کنه پروسس رو، مثلا بهش تکنیک‌های آیلتس رو بده، تکنیک‌های جای مختلف رو بده، بابتش حاضر پول پرداخت بکنه که اون مشکلش برطرف بشه. مثال هم باز عرض میکنم، مثال های عمومی هست برای درک بهتر و اینکه دقیقاً چه مشکلی واقعا مشکل حساب میشه و چجوری میشه از روش بیزینس ساخت. خب رفقا، این اسلاید رو به نظر من اگر میتونین بنویسین، اگر میخواین اسکرین شات بگیرین، این مهمترین اسلایدی که شاید بشه گفت تو این وبینار هست که مردم بابت چه چیزایی حاضرن پول پرداخت بکنن و هر فکر، هر ایده، هر مشکلی که قراره تبدیل بشه بیزینس برای شما باید حداقل یک، دو و چند تا از اینها رو داشته باشه و اینا چیزاییه که اگر تو فکری که دارین، تو بیزینسی که بهش فکر میکنین واقعا تیکش نخوره، قطعا مشکل سازه و قطعا شکست میخوره. چرا که مردم بابت چیزای حاضرن پول پرداخت بکنن که صرفه جویی بکنن تو هزینه هاشون. چرا ما میریم هایپر مارکت رو خرید میکنیم؟ برای اینکه از سوپر محلمون ارزون تره، برای اینکه سوپر محلمون همون قیمتی رو میده که مصرف کننده پشتش هست. میدونم شاید اونها هم یه نحوه دیگه، ولی حس انسان اینه که وقتی میره هایپر مارکت هزینه کمتری پرداخت کنه و بابت این قصه ما حاضریم مثلا مسافت رو بذاریم بریم اونجا، هزینه‌مون رو اونجا انجام بدیم تا بریم مثلا مارکت دمه نزدیک محل زندگیمون. مردم حاضرن برای صرفه‌جویی در زمانشون پول پرداخت بکنن. خیلی ها. چرا اسنپ میگیریم؟ چون زمان برای اون مهمتره و اینکه ما سریعتر برسیم به اون محل مهمتره، بنابراین اسنپ میگیریم. یادگیری دانش به شدت برای خیلی از افراد مهمه و حاضرن بابت اون پول پرداخت بکنن. پلتفرم‌هایی مثل فرادرس، مثل مکتب خونه، پلتفرم‌های خارجی مثل یودمی، کورسرا، همه اینها پلتفرم‌هایی هستند که دانش تولید میکنن و مردم بابت دانش حاضرن پول پرداخت بکنن و دوره بخرن. چرا که هم نیازشونه، هم چیزیه که واقعا بابتش حاضرن پول بدن. بهبود سلامت. چرا ما اپل واچ دستمون میکنیم، گلکسی واچ ها رو دستمون میکنیم یا ساعت‌های اسمارت واچ دستمون میکنیم؟
چرا که ما نگران سلامتیمون هم هستیم و چون سلامتیمون رو بهبود میدن، ضربانمون رو میسنجن، قدم هایی که زدیم، کالری که مصرف کردیم و اینها موردایی که چون سلامت انسان رو تضمین که چرز کنم، چون سلامت انسان رو کمک میکنه که بهبود پیدا بکنه، مردم هم حاضرن بابتش پول پرداخت بکنن. راحتی یکی از موردایی که خیلی از ماها و باز برمیگردم به مثال اسلام، چون راحت تریم دیگه. قدیما میرفتیم 3 نفر میشستیم عقب ماشین کیپ، راحت نبودیم، هر جا میخواست با میستاد، کرایه کم میگرفت، نمیدونستیم و این راحتی باعث شد که ما خیلی راحت‌تر اسنپ الان گزینه راحت‌تری باشه برامون نسبت به بقیه گزینه‌های دیگه. کسب درآمد کردن، دوستانی که پلتفرم به اصطلاح فرادرس یا مکتب خونه اینها رو باهاش کار کردن و دوره‌های آنلاین رو اونجا مثلا خرید کردن و گذروندن، این هست که شما هم میتونی یاد بگیری به عنوان دانشجو، هم میتونی درس بدی به عنوان استاد. اینجاییه که شما هم اگر بخواید درس بدی حاضر بابت عضویت تو اون قصه هزینه بدی، بنابراین سیکل چرخشی اتفاق میفته. مردم حاضرن بابت کاری که تو دل اون میتونن کسب درآمد بکنن پول بدن. و مورد آخر، مورد 7، مورد راه حل جدیده. قطعا مردم بابت راه حل‌های جدید حاضرن پول پرداخت بکنن. خیلی ها الان تو همین ایران برای چت جی پی تی پریمیوم رو خریداری میکنن، مانع پرداخت میکنن، پول میدن بابتش، چرا که کارهاشون سریعتره، زمان کمتری میگیره و میتونن بهبود بدن، کاراشون رو سرعت بدن، افیشنسیشون بره بالا. بنابراین حاضرن بابت این، با اینکه دلاری هست، حاضرن بابت این راه حل جدیدی که چت جی پی تی نسخه پریمیومش هست پول پرداخت بکنن. بنابراین اگر راه حل شما هم راه حل جزوینگی، راه حل جدیده که البته خیلی موقع آسون نیست، خیلی موقع سخت هست، اینونت کردن میخواد، نوآوری در بازار میخواد، اینها حاضرن بابت این پول پرداخت بکنن و اگر تیکه اینها نخوره تو اون ایده‌ای که میخوایم روش کار بکنیم، درآمدزایی دچار مشکل میشه. خب 2 تا قانون داریم، قانون جذب مشتری و قانون سرمایه‌گذاری. از یه طرفی مشتری مشکلشو میدونه، ولی اون مواردی که گفتم چه مشکلی که واقعا بیزینس میشه رو در نظر بگیریم، اما خود مشتری رو حل رو نمیدونه. شما به عنوان کسی که اون مشکل برخوردین یا دیدینش، میتونین اون مشکل رو به عنوان یه فرصت ببینین و ایده شما راه حل مشکل است. از طرفی سرمایه گذارایی که ماها چه در داخل ایران باشون جلسات مختلف داشتیم، چه در خارج از ایران، همه دنبال اینن که ایکسشون رو ایکس به اضافه 1 بکنن. اصلا مهم نیست که شما چه ایده‌ای داری، چه کارایی داره. البته که خب قرار نیست که همینطوری به آدم ها پول بدن، ولی کن اون به اون دنبال افزایش سرمایه‌شه و ایده شما ایده‌ایه که اون قصه، اون قضیه پول داشتنه رو با سرمایه گذاری، جذب سرمایه گذاری میتونی حلش بکنی و نگرانیت بابت سرمایه گذار رو هم حذف بکنی. چرا که الان تو همین شرایط فعلی شرکت‌های سرمایه گذاری خطرپذیر که در استارتاپ ها خیلی معمول هست و خیلی استارتاپ ها میرن دنبال شرکت‌های سرمایه گذاری خطرپذیر، شرکت‌هایی هستن که توی استارتاپ های مختلف در استیج های مختلف سرمایه گذاری میکنن، چه ایده خام باشه، چه ایده که یکم پخته تر باشه، تیمی تشکیل شده باشه، چه ایده که در بازار تست شده باشه، درآمد اندک داشته باشه. تو استیج های مختلف سرمایه گذاری مختلف انجام. این با قصه بانک و اینا قصه ها فرق میکنه و دوستانی که اگر در مورد این هم نیاز داشتن اطلاعات داشته باشن، کمکشون میکنم، ای بوک دارم بهشون میفرستم، میتونن مطالعه کنن یا کلی منابع هم داخل اینترنت بگردین هست. بنابراین فکر این که خب حتما پول باید اول باشه، نه، این نیست. اگر ایده خوب باشه سرمایه گذار هم بابتش حاضره پول پرداخت بکنه. سرمایه گذارهای اندک، حتی مینی وی سی ها یا شرکت های سرمایه گذاری خطرپذیر هم حاضرن در
سرمایه گذاری بکنن. کارشون چیه؟ اینا میان توی 10 تا 20 تا استارتاپ یا کسب و کار خوب سرمایه گذاری میکنن. 10 تا شکست بخوره، اون 10 تایی که برنده میشه جبران خسارت اونها رو هم میده. مثلا گلرنگ هلدینگ تپسی رو خرید چند وقت پیش، خیلی ها میدونن احتمالاً، چرا که خب آیندهشو میبینه. یا تپسی فود دوباره از دل این تپسی بابت این قصه شروع به فعالیت کرد. بنابراین ایده های مختلف رو اگر نگرانی تامین سرمایش رو هم داری، نگران نباشه. ایده اگر خوب باشه و واقعا کاربردی باشه، مشکل رو بتونه حل بکنه، سرمایه گذارها هم دنبال این قصه ها هستن، چه داخل ایران چه خارج ایران. و بنابراین خیلی نگران این که سرمایه چی میشه. برای استارت نمیشه روی سرمایه گذاری بزرگ ریسک کرد. باید شروع کوچیک، بزرگ فکر کنیم، کوچیک شروع کنیم و کم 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 به یه جایی که رسید جذب سرمایه هم انجام بدیم که اونجا هم میگم کجاست دقیقاً اتفاق قرار بیفته. خب از همه اینا که بگذریم، قرار بود که ما تکنیک‌های عملی یاد بگیریم که ما چجوری حالا اصلا بدونیم که یک مشکل به عنوان یک فرصت میشه بهش نگاه کرد و میتونیم اصلا از این فرصت استفاده بکنیم به عنوان اینکه بیزینس خودمون رو اندازی بکنیم در کنار شغل فعلیمون. تکنیک اول تکنیک 5 وایس هست که میگه اگر به یک مشکلی برخوردی در طول روز در کسب و کار در جای مختلف و اون مواردی که عرض کردم خدمتتون رو بهش فکر کردیم و دیدین اوکی هست، 5 بار بپرس و بنویس که چرا، که به اون دلیل اصلیش یا اون روت کاز برسی، اون ریشه اصلی اون مشکل برسی که دقیقاً چرا این مشکل هست. و 5 بار پرسیدن عین لایه‌های پیازه، هی اون لایه ها رو برمی‌داری که به اون هسته، به اون مشکل واقعی برسی که واقعاً مشکل واقعی هست یا نه. آیا کاربردیه؟ ساده است؟ بله ساده است، کاربردی هم هست. مثال عملتون که مختلف توی برتفلاکس، شرکتی که عرض کردم در هلند هست، پلتفرم ساختمانی برتفلاکس که چیزی شبیه لینکدین فعلی، اگر دوستان در مورد لینکدین اطلاعات دارن کار میکنن باش، چیزی شبیه لینکدین بود هستش که در حوزه AEC معماری و ساختمان هستش. اونو به اشتراک بذارن، چرا که پلتفرم‌ها برای این کار نبودن، راحت نیستن، نمیتونن راحت 3D هاشون رو بذارن، نمونه کارهای پورتفولیوشون رو به اشتراک بذارن، از طرف بتونن هم رزومه خودشون رو به جوری به شوکیس بکنن و از طرف بتونن حتی راحت‌تر استخدام بشن. خب این تکنیک رو ما هی پیادهش کردیم، گفتیم چرا نمیتونن به اشتراک بذارن، یعنی اینو بارها این تکنیک ها روش فکر کردیم و برتفلاکس از دل همین مشکل در اومده. این یه مثال واقعی هست، نه به صورت تئوری. ما میدیدیم که نمیشه به صورت تیزی در شبکه‌های اجتماعی پست گذاری کرد. بعد دوباره گفتیم خب چرا پست گذاری شبکه اجتماعی نیست توی لینکدین که ما به خصوص شبکه حرفه‌ای برای شغل پیدا کردن هست، چرا این امکان وجود نداره که مثلا ما بتونیم تو لینکدین پورتفولیومون رو 3D هاشو بذاریم و مشتری ببینه، کارفرما ببینه. این اصلا برای این پایه ساخته نشده. بعد دوباره پرسیدیم خب چرا لینکدین برای این پایه ساخته نشده و پاسخی به این نیاز این بود که لینکدین یک پلتفرم خیلی عمومی هست که تمام مشاغل رو قراره در بر بگیره و قرار نیست برای صنعت خاصی باشه. بنابراین به این فکر رسیدیم که چرا پلتفرمی تخصصی برای این صنعت وجود نداشته باشه و برتفلاکس از اونجا شکل گرفت و برتفلاکس از اونجا شروع شد از نامینیت ها و نامزدهای برنده توی صنعت معماری بود در استارتاپ ها در نوردیک، در نروژ و بعد از اون توی هلند شروع به کار کرد و این یک نمونه واقعی که ما دقیقاً رسیدیم. چرا؟ چون برتفلاکس یک پلتفرم تخصصی برای صنعت معماری ساختمان شد که خیلی امکانات رو بهتر از لینکدین بتونه برای این حوزه درست بکنه و این حوزه و این صنعت و صنعت AEC، صنعت معماری و ساختمان،
بزرگترین صنعت دنیاست، ولی هیچ پلتفرم تخصصی رو این قصه شکل نگرفته بود که بتونن استفاده بکنن و یک سری قابلیت‌های بهتری نسبت به سایر پلتفرم‌ها داشته باشه. این هم یه مثال دیگه است، یه مثالیه که خب میتونین نگاه بکنیم همینطور به عنوان فرصت فرزن. خیلی مثال ساده ای هست به صورت خیلی فرضی که مردم مثلا نمیتونن راحت غذای سالم تهیه بکنن. هممون دیدیم، همش فست فود، همش غذایی که خب شاید برای انسان خوب نباشه. این تکنیک 5 whys دوباره چی میگه اینجا؟ خب میتونیم بپرسیم چرا نمیتونن غذای سالم تهیه بکنن؟ چون غذای ارگانیک و سالم در فروشگاه پیدا کردنشون سخته. دوباره چرا پیدا کردن اونها سخته؟ چون فروشگاه زیادی تو این زمین تخصص ندارن، نمیارن یا اصلا رایج نیست. چرا دوباره توی زمینه تخصص ندارن؟ چون تقاضا برای غذای سالم پراکنده است. خیلیا تعدادشون یک جا نیست که مثلا یک فروشگاه تخصصی مثلا برای اینجا باشه و یک سری آدم زیادی هم بتونن از اینجا خرید بکنن. پراکنده است. خیلیا نمیخرن، خیلیا باب میلشون نیست یا هر چیزی. چرا تقاضا پراکنده است؟ چون مردم اطلاعات کافی ممکنه داشته باشن یا نداشته باشن راجع به غذایی که دارن استفاده میکنن و غذای سالم خیلی براشون اولویت نباشه. یک سری اما دسته آدم‌هایی هستن که هم اطلاعات دارن، هم میدونن که این غذا مشکل است، ولی که راه حل نیومده هنوز خیلی راحت این مشکل رو به اصطلاح برطرف بکنه. پس میشه شاید خب یه پلتفرمی ساخت، هم آموزش بدی، هم ارائه غذای سالم بدی، هم غذای ارگانیک بدی. فروشگاهایی که این شکلی باشه، هم بتونی مثلا دستور پخت سالم بدی، هم به صورت غذا. دوستان این مثال هست، ممکنه وجود داشته باشه، ممکنه وجود نداشته باشه. من دارم در مورد تکنیک صحبت میکنم و تکنیک که اینجا در واقع داریم بهش فکر میکنیم که چجوری مشکل با توجه به پارامترهایی که حل میشه. مردم تکرار میشه، بله تکرار میشه این قصه. هر روز ما نیاز به غذا داریم، مردم بابتش حاضرن پول پرداخت بکنن. بله ممکنه من حاضر نباشم بابت این قصه پول پرداخت بکنم، ولی یک عالمه اون تارگت اودینس من یا اون مخاطب هدف من حاضر بابت این قصه پول پرداخت بکنه. تکنیک دوم تکنیک 3 golden circles یا همون روش 3 حلقه طلایی هستش که چی میگه؟ میگه این تکنیک میگه درد واقعی مردم ببین چیه؟ بالای بالا دایره زرد رنگ، ببین توانایی پرداختشون چقدره، چون شما کلاسی که واسه اون راه حلی هم که میدین نیازمند این هست که واقعا در توان پرداخت اون دسته آدم هایی هم که میخوان از شما راه حل رو بخرن هم باشه. نمیتونیم برای مثلا قشری که مثلا قشر متوسط یا پایین هستن راه حل لوکس بدی و قطعا این اشتباه ها خیلی از استارتاپ ها دیدم که این کار رو انجام میدن. ممکنه مشکل رو بخوان حل کنن، راه حلش هم درسته، ولی مخاطب هدفی که انتخاب کردن واسه این قصه کاملا اشتباه. یعنی دارن یک چیز اشتباه و یک چیز درست رو به یک افراد اشتباه میخوان بفروشن و امکان پذیر نیست. بنابراین شناخت مشتری هم خیلی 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 تاثیرگذاره تو این قصه که توانایی چقدره و چقدر حاضر بابت اون راه حلی که شما میدین پول پرداخت بکنه. و باز برمیگردم به اون مهمترین نکته‌ای که عرض کردم، تکرار پذیری مشکل پولساز. نیاز به آدم ها به اون قصه که اگر تکرار بشه بیزینس حول اون محور میتونه شکل بگیره و گردش درآمد باشه و گردش درآمد یعنی چرخوندن بیزینس. اگر که این قصه تکرار پذیری نباشه ما بهش میگیم پروژه انجام میشه، تموم میشه، میره. شما نمیتونین یه چیزی درست بکنین که سالی ماهی یه بار ممکن اتفاق بیفته و یه کسی بهش نیاز پیدا بکنه. اون مشکل نیست. این تکرار پذیریه باید زیاد اتفاق بیفته. فرض کنین مثلا تمام ما ماشینمون نیاز به روغن داره، نیاز به تعویض روغن و اینها داره. یه ایده‌ای که مثلا من به سری که دوستان گفتم و الان توی اصفهان دارن این ایده رو انجام میدن و تا حدودی منتورشون هم دور هستیم و بودیم، این بود که درد واقعی مردم این بود که دوستانمون میگفتن که خب ماها وقتی ماشینامون مثلا میریم تعویض روغن همه یه برگه‌ای بمیدن چند هزار تا تعویض روغن، فیلتر، فلان عوض شده.
خیلی موقع این گم میشد و گم میشه، یعنی خیلی موقع این گم میشه و شما یادت هم میره که چند هزار تا عوض کردی و ممکنه است مثلا یه شهر دیگه باشی، حالا نرید تو اون تعمیرگاهی که همیشه میرفتی. بنابراین این ایده اومد که خب آقا یه پلتفرم باشه، یه اپ کوچیکی باشه، خیلی ساده. این چیزایی میگم عجیب غریب نیست، ما اینونشن یا اختراع نمیخوایم چیزی رو بکنیم، ایده ها ساده ان ولی واقعا مشکل حل میکنن. به این فکر رسیدیم و به این قصه بود که شروع شد که اپی باشه که تعویض روغنی ها همشون داشته باشن. هر ماشینی که میاد با اسکن کردن پلاکش بدونن که چند هزار تا فیلترش عوض شده، چند هزار تا روغنش عوض شده. و این ایده‌ای که نیازه و وقتی هم شروع شد به اصطلاح کار کردن، خیلی استقبال شد از آدم‌هایی که مخصوصا توی تعویض روغنی بوده. چرا که مثلا طرفی حواسش نبود روغن عوض می‌کرد، بعد طرف شاکی میشه آقا من روغن تازه عوض کردم چرا عوضش کردی فلان اینها. بنابراین خیلی راحت میتونه که تو اون تایم ببینه که اتفاق افتاده یا نه. اینو مثاله، مثلا 2-3 تا مثال میزنیم تو این قصه. هممون دور و بریامون دیدیم مشکلات فروشگاه آنلاین کوچیک اینه که خب معمولا خیلی آدم نمیاد تو وبسایتاشون و بسیاری از فروشگاه آنلاین کوچیک توی جذب مشتری مشکل دارن. معمولا راه‌حلایی مثل اینستاگرام و اینها رو به اصطلاح انتخاب میکنن که ممکنه به اون شکلی که باید و شاید جذب مشتری رو، ترافیکی که میکشونه روی وبسایت رو نداشته باشه. توانایی پرداختشون رو چون فروشگاه کوچیک کمه ولی خب بابت اینکه حاضرن بابت اینکه افزایش ترافیک داشته باشن پول پرداخت بکنن، چون هزینه سئو، هزینه ادورتایز های مختلف تو جای مختلف مثل استفاده از نمیدونم سایت یکتانت و سایت های کلیکی و گوگل ادز و اینها گرون باشه، واقعا ترافیک واقعا کشوندنش سخت باشه. تکرار پذیر 100%. خیلی فروشگاه شکل میگیرن، همیشه هم نیاز دارن که جذب مشتری داشته باشن. ممکنه این ایده باشه، اینها مثال عرض میکنم. مثال ایده کسب و کارتون چی باشه؟ خدمات دیجیتال مارکتینگ تخصصی، مثلا شما توی این حوزه کار میکنین اما برای گروه هدفمند، فقط برای آن کسب و کارهای کوچیک که ما حالا بهشون میگیم SME ها یا اسمال سایز ها. مثلا مدیریت شبکه‌های اجتماعیشون تبلیغات خیلی کوچیک هدفمند با کمترین هزینه، فقط مخصوص این بیزینس هایی که کوچیکن. ماها توی این بیزینس رو خیلی راحت میتونیم پیاده کنیم توی مراکز رشد و فناوری که جای مختلف توی شهرهای مختلف هم وجود دارن، توانایی هزینه‌های سنگین رو ندارن و این مشکل همیشه هست و اون صاحب اون بیزینس همیشه خودش به صورت خیلی سنتی میره مشتری پیدا میکنه و معمولا هم دهان و از این قصه این شکلی است نمیتونه از پلتفرم های بزرگی که هزینه‌های سنگین هم داره استفاده بکنن. برای این کسی نیومده راه حل کوچیکی توی قصه ارائه بده. مثال بعدی مثال صنایع غذایی سالم و رژیم هست. یکی از مواردی که هست واقعا اینه که درد واقعی مردم مثل دیابتی ها خیلی که چرس کنم شاید 90% از غذایی که یا مواد خوراکی که توی فروشگاه هست نمیتونن استفاده کنن چون به شدت قند بالایی دارن. ولی این آدما دوست دارن این سری مواد خوراکی بخورن که سلامتیشون به خطر نیفته، چون به اصطلاح حالا مریضی خاصی دارن یا افرادی که حساس به گلوتئین هستن یا مورد خاصی دارن. یعنی یک جامعه‌ای رو ما جلومون داریم، یه سری افراد زیادی رو داریم مثل افراد دیابتی رو ببینیم که مشکل رو دارن. تکرارپذیر مشکل همیشه نیاز به غذای سالم دائما وجود دارن، مخصوصا برای افراد دیابتی. میدونیم که این اتفاق همیشه میفته و اینا هم نیاز دارن که سری غذای سالم داشته باشن. ایده کسب و کارتون ممکنه این ایده به صورت خیلی عمومی تولید ارز غذای سالم و رژیمی باشه و واقعا رژیم باشه، یعنی اینکه نه به اسمی، واقعا شاید اسمش قشنگ باشه ولی داخلش خیلی نه. و واقعا نان بدون گلوتن یا تنقلات سالم یه چیزی که کنارش باشه. من هم فرصت‌های کسب و کار خیلی عمومی رو میگم، آفلاینن و به صورت خیلی
کوچیک ممکنه شروع بشن، شاید اصلا یه جور خیلی مقیاس کوچیکش رو بخواین شما اجرا بکنین، مثلا قرار نیست که حالا تولید کننده بزرگ بشین، ممکنه که واردش بشین ببینین که چه مشکلاتی هست، چجوری میشه این مشکل رو حل کرد و آیا واقعا این ایده رو میشه پیاده سازی کرد یا نه. اینا در حد ایده اولیه و خیلی خیلی خام هست و نیاز هست که فراتر بریم، پختش بکنیم و واقعا ببینیم که شکل میگیره یا خیر. یه مشکلی که برای خیلی خانم‌ها هست اینه که همیشه نمیدونن چی بپوشن و همیشه دنبال اینن که چی بخرن. یعنی هر ایونت یا هر مراسمی باشه معمولا این مشکل دارن که نمیدونن چی بپوشن، کمدشون پر از چیزهایی هست که دارن ولی نمیدونن که دقیقا چجوری ست بکنن. ممکنه دسته‌ای از افراد باشن، شاید همه نه، ما در مورد همه صحبت نمی‌کنیم. وقتی در مورد یک بیزینس صحبت می‌کنیم معمولاً میریم افراد خاص رو تارگت می‌کنیم یا نیش مارکتینگ یا نیچ مارکتینگ توی اصطلاحاً، اینه که بریم یک دسته افراد رو بابت اون مشکلی که براشون پیش میاد تارگت بکنیم، هدف قرار بدیم و اونها ببینیم آیا حاضرن بابت حل مشکل پول پرداخت بکنن یا خیر. شاید خیلی افراد باشن که بتونن پول بابت اشتراک ماهیانه سالیانه هر چیزی بدن ولی این مشکل حل بشه که دیگه چی بپوشم حل بشه. واقعا اینجا ممکنه یه کمد دیجیتالی، اپلیکیشن کمد دیجیتالی باشه که عکس بگیرن از لباساشون و استایل‌های روزانه‌شون رو مشخص بکنن و این شخصی سازی بشه و زمانبندی بهشون بده، مثلا فلان روز اینو بپوش، شستشو نگهداریشو بهش بگه و این ممکنه یه استایل باشه برای یک سری افراد، قرار نیست رو همه جواب بده ولی ممکن هست برای دسته خیلی از آدم هم جواب بده و دغدغه این که من این مشکل همیشه پیش میاد که چیکار کنم، چی بپوشم ندارم، حل بشه. بسیار عالی. تکنیک بعدی تکنیک غرغرسنجی یا حالا فارسیش کامپلینت انالیسیس هست که گوش بدین. واقعا خیلی موقع این برای آدماییه که تو کف بازار زیاد بیرون میرن یا زیاد دوست آشنا دارن یا خیلی موقع با بیزینس های مختلف در ارتباط هستن به واسطه همون شغل کارمندیشون یا هر پوزیشنی که هر جا دارن. ممکنه که هی قول راجع به این که این که اینطوری، این که حل نمیشه، این که همیشه اینطوری، این که همیشه گیر میکنه، این که همیشه مثلا فلانه، خیلی این نظرات و این شکایت هی بشنوم و ممکنه اونها رو تو شبکه‌های اجتماعی هم ببینم، مثلا دیجیکالا بخونه که مثلا این مشکل همیشه تو این دسته محصولات هست یا نمیدونم. خیلی موقع یه پروژه که مثلا دوستانم انجام میداد بحث فیک بودن، حالا که تو ایران خیلی مرسوم نیست ولی مثلا خود آمازون هم جنس‌های فیک خیلی زیاد داخلش هست و اینها رو به صورت داده‌کاوی در می آوردن که ببینن چجوریه، اون گوش چیه و به عنوان مشکل بود و واقعا شکایت بود پشتش. شما میتونید مشکلات گوش بدین. این مشکلات خیلی ربطی نداره که کجاست و چیه، مهم اینه که یه مشکله تو محیط کار، دانشگاه، خانواده است، تو ورزشگاه، نمیدونم هر جایی که هست ممکنه فقط این دید که من مشکله رو ببینم، میشه تکرار پذیری توش تیک بزنم، میشه ببینم که حل داره میکنه یا موضوع رو میتونم بفهمم که بابتش حاضرم پول پرداخت بکنن یا خیر و از دلش یه الگو ببینم، میشه الگو تکراری باشه. این مشکل هر دفعه پیش میاد، یه سری آدم میان اتفاق میاد، این یعنی هی تکرار پذیری واقعا اتفاق میفته توش و بعد از اون ببینم راه حل‌های موجود هم چیا هستن و آیا واقعا راه حل‌های موجود کاربردی هستن یا خیر. اگر کاربردی نبودن باید اون مشکل رو ببینی که فرصت واقعا روش فکر کنی و میتونه بیزینس و کسب و کارتون رو بر پای اون شکل بدین. من یه نگاهی به ساعت کردم، 10 دقیقه فرصت دارین و 2 تا اسلاید آخر هست و امیدوارم اسلاید بعدی دوستانی که تا الان بودن اون هدیه رو بهشون بدیم و انشالله استفاده بکنن. حالا این 2 تا اسلاید آخر رو خیلی دقیق باشین، خواهش میکنم ازتون که اگر باز دوباره اسکرین شات میخواین اسکرین شات بگیرین. حالا کجا بفهمیده خوبه یا نه؟ واقعا تو اون صنعت، تو اون قصه تجربه داره، واقعا مشاوره کنین. کلی مشاور چه آنلاین چه آفلاین هست که میتونین
باشون مشورت بکنین و در مورد اون ایده‌ای که دارین خام هست واقعا باشون مشورت بکنین به صورت تخصصی و ببینین که آیا کاربردی هست، آیا قابلیت پیاده سازی هست داره یا خیر. قرار همه کارشو خودم انجام بدم؟ نه. چرا نه؟ پس چی نیاز دارم؟ قطعا هم تیمی نیاز داریم. هیچ بیزنس کسب و کاری در شرایط فعلی نباید تک نفره باشه، مگر این که خیلی اون فکری که دارین ارزون قیمت باشه. چرا این قصه رو میگم؟ چون هم تیمی هم بار روانیتون رو کم میکنه، هم بار مالیتون رو کم میکنه، هم ریسکا رو کم میکنه. یکی به قول قدیمی یکی این ور کارو میگه که اون ور کارو میگیره، بلند میکنیم این قصه رو. و کنار هم بودن و جنگیدن، چرا که تو استارتاپ بالا پایین خیلی زیاد هست، تو کسب و کار بالا پایین خیلی هست تا به اون به اصطلاح مارکت فیت یا اون جوابی که شما داری واقعا بخوره به اون جامعه‌تون و مردم بابت اون حاضرن پول پرداخت کنن. قدم بعدی چیه؟ اینا رو هم خواهش میکنم از رفقام که باز این اسلایدم اسکرین شات بگیرین، میخوایم بنویسین و باز اگر که در انتهای از کسی نیاز داشت باز براشون میفرستیم. چطوری بفهمم بدون که الان فعلا کارمندم یه ایده‌ای هم دارم بتونم رو این شروع کنم، اصلا کجا شروع بکنم این کار رو؟ این استپاشه. یه استپا رو واقعا برین به جای به شدت خوب میرسین. این رو من هم پیاده سازی میکنم. یکی اینکه بگردین راجع به مشکل بگردین تو سایت‌های ایرانی و خارجی، ببینین مشابه ایرانی داره، مشابه خارجی داره یا نه. ممکنه هست من یه ایده‌ای داشته باشم الان، ولی که مثلا یه شخصی یه استارتاپی مثلا تو فلان جا وقتی سرچش میکنم میبینم که داره روش کار میکنه و مثلا تو براندیه که داره جذب سرمایه انجام میده یا نمونه خارجیش هست. اگر نمونه خارجیش هست و جواب داده، بدونین که اگر بتونین اینو ایرانیزه بکنین احتمال اینکه این قصه جواب بده زیاده. چرا؟ چون اون خیلی راهو رفته، تست کرده و فهمیده که دقیقاً مشکل چیه و فیت شده به مارکتش، به بازارش و جوابگوی اون نیاز بوده. ایده‌تون رو شروع کن به نوشتن. اگر چت جی پی تی واقعا بلد نیستین، شروع کنین به صورت خودخوان. کلی سایت هست، کلی کورس هست، دوره هست که میتونین رایگان ببینین و بفهمین که چجوری میشه پرامپت نوشت توی چت جی پی تی. و این هم یکی از الزام هایی هست که هممون باش سر کله میزنیم و من به شخص کلی استفاده میکنم در طول روز. شاید 60-70% کارهام روی چت جی پی تی هست. البته نسخه پرمیومش هست، ولی که نسخه فریش هم کلی بهتون چیز میده و کارتون رو سریع میکنه. ازش بخوای مرحله به مرحله چجوری بنویس آقا ایده من این است و من میخوام کسب و کار رو در کنار این، اگر پرامپت نویسی رو بلد نیستیم و همین سادگی بنویسیم. ایده من این است، میخوام در ایران پیاده سازی بکنم. با توجه به شرایط ایران، با توجه به اقتصاد و داده هایی که تو داری، توضیح بده که چیکار بکنم با این ایده و اون استپ هاشو بهتون میگه واقعا و توضیح میده که این استپ اوله، این استپ دوم، این کار رو باید انجام بدی و یک ذهنیت، یک کلاستری تو ذهنتون تشکیل میشه که اصلا چجوری کسب و کار میزنن و اون تیکه به تیکه ازش بخواین که خب من اینو نفهمیدم، اینو به هم بیشتر توضیح بده، مثال بزن. و اون ایده خامه شروع میشه پخته تر شدن با چت جی پی تی. یعنی ازش بخواین که اینو مثلا بگو که حالا اگر اینجاش اینطور باشه چه میشود. یعنی سناریوهای مختلف رو باهاش تمرین بکن و ایده خامتون رو پخته تر بکنین. عذرخواهی میکنم. تو مرحله بعد بوم کسب و کار رو اگر بلد نیستین بخونین، یاد بگیرین و بوم کسب و کار بنویسین. علت این هست که ما این اصطلاح در کسب و کار به شدت استفاده میکنیم ازش. و چرا؟ چون یک دید و یک در واقع تصویر کلی از این که کسب و کار من چه خواهد بود، چجوری قرار پول در بیاره، هزینه هاش چیه، مشتریام کیان، چه ویژگی هایی دارن، شرکای کلیدی من کیان، از چه راهایی باشون در ارتباطم، چجوری نظرسنجی میکنم و تمام اینها توی قاب بهتون میده. بعد میبینی که سنگین میکنیم که هزینه‌های من خیلی بیشتر از درآمدی که قرار داشته باشم باشه. خب قطعا با جریان درآمدی مختلف ورود کنی بهش که اضافه بکنی که فقط مثلا محصول فروختن
فقط سرویس فروختن، فقط دوره فروختن، فقط فلان کار کردن قرار نیست که پوشش هزینه‌های من رو بده. بنابراین من یک سری جریان‌های درآمدی دیگه‌ای هم به کسب و کاری که قرار بزنم اضافه خواهم کرد و باید بکنم و ایده و دید خیلی خوبی بهتون میده. چرا که این بوم کسب و کار یا بیزینس مدل کنواس برای سرمایه‌گذارها هم ارسال میشه و اونها میخونن و اینها میخوان ببینن توی نگاه که این بیزینس قرار چه جوری کسب درآمد بکنه، چقدر طول میکشه اصلا به نقطه سر به سر برسه و آیا اصلا سود میده یا نمیده. بعد از اون قصه باز که ایده توی که مقدار پخته تر کردی و کلی چیز یاد گرفتی از اون چت جی پی تی و پخته تر شده، باز برگرد و یک متخصص کسب و کار در میونش بذار. چرا چیزایی که ما میبینیم ممکنه یک متخصص بگه که یه سری مشکلاتی رو داره این ایدت که اول باید اونا رو حل کنی بعد وارد میدون بشی و قبل از اونا ورود نکن یا این رو باید اینجا تغییر بدی، این مورد باید تغییر بدی و ولی که اگر ندی مثلا ممکنه فلان اتفاق برات بیفته. چرا که اون شاید توی بیزینس مشابه، شاید یک جای مشابه یه اتفاقی، یه مشکلی رو دست و پنجه با شرم کرده که شما رو کلی میندازه جلو و بعد از اون نیازه که در مقیاس کوچیک به طور عملی تست بشه. راههای تستش هم باید ارزون باشه. شما نباید بابت چیزایی که تست میکنین کلی هزینه بدین. من توی اینستاگرامم دارم شروع کردم، دوباره ریاکتیو کردم و شروع کردم به کار کردن و هر روز سعی میکنم که اینهایی که ارزونن رو بنویسم اونجا، پست بکنم. مثلا که از راههایی که شما میتونین این کار رو تست بکنین، ابزارهایی که الان داریم توی دیوار، توی شیپور، اینجاها اونو پست بکنین، ببینین خریدار داره، ببینین کسی زنگ میزنه بر اون ایده‌تون، ببین قیمت میگیرن بابت اون ایده که داری تو. و اینجا تست به شدت ارزون قیمت رو داری انجام میدی بدون اینکه وارد قضیه بشی، بعد کلی ضرر بدی، بعد ببینی که جواب نمیده. همینجا میتونی ببینی کسی مثلا حاضر بابت ایده پول بده و توصیه من به همه رفقایی که کسب و کارشون رو میخوان شروع بکنن اینی که از آخر شروع کنن. یعنی ببینین که حاضرم پول بدن، چجوری بفروشم این، هر چیزی هست چجوری من اینو بفروشم، به کی بفروشم و در نهایت از آخر شروع کنیم به اول. عاشق ایده‌تون نشین. این یک معضله که ما تو کلی استارتاپ هایی که پشت سر کرده زدیم دیدیم که همه اون فاوندرها، همه اون مؤسسا اولین نفره که عاشق ایده خودشون میشن، بعد میان تو مارکت میبینن کسی نمیخره و دنبال فرشته نجاتی هستن که براشون یه کسی بفروشه. قدم بعدی تیم سازی. پس گفتم یک نفره سخته، حتما یه رفیقی، دوستی، آشنایی که حاضر بابت این کار با شما همکاری بکنه رو بیاریم تو این قصه، در مقیاس کوچیک تستش بکنیم. ما توی بیزنس یا توی استارتاپش میگیم MVP. قرار نیست اول ماشین رو بسازیم، اول میخوایم در نهایت قرار ماشین ساخته بشه. اول با اسکیت بورد، ببین اسکیت بورد رو کسی حاضر بابتش پول بده، چرا این مشکلی حمل و نقل داره به اصطلاح حل میکنه. این مثالی که درک بهتر داشته باشین که شروع در مقیاس کوچیک یعنی چی. و بعد از اون فازهای توسعه و سرمایه گذاری که انشالله وقتی ورود پیدا کردیم به این قصه، اونجا کلی ابزار هست، کلی راهکار هست، پیچ تک هست، جاهای مختلف هست که میتونید کار بکنید توسعه سرمایه گذاریتون رو انجام بدید. دم همتون گرم که تا اینجا موندین. اینم هدیه‌ایه که خودشو داده بودیم. 1 ساعت آموزش آنلاین در تمام ابزارهایی که خود من در حال حاضر در جینیکس استفاده میکنم رو بهتون آموزش میدم. برای کسب و کارتون در دنیای دیجیتال بخواین نخواین این قصه هست و شما باش سرکله میزنین که هر جوری شده. الان تمام کسب و کارهایی که دور براتون میبینین حداقل یه اینستاگرامی رو باز کردن، ولی خب واقعا کافی نیست. یه اینستاگرام قرار نیست برای ما معجزه بکنه. ابزارهای مختلفی که خود من استفاده میکنم بهتون آموزش میدم. بحث پرامپت نویسی اگر که مشکل دارین آموزش بهتون میدم و 2 جلسه منتورینگ تخصصی هم برای تیم سازی ارزیابی ایده بهتون ارائه میدم. شما میتونید با هم جلسه داشته باشیم به صورت آنلاین و من تمام نکاتی که نیاز هست رو بهتون میگم و انشالله بتونین استفاده بکنین. و دم همتون گرم.